ممنونم خواهرم داداشم. خدا به شما خیر برکت. اون صندوق هول بده بیا جلو بینم. زغال آزغال یا کسی سلام علیکم.
همین عذاب میکشه تو بهش میخندی. منطقه سومار 4 تا نسل بارون بیاد خاکش اینقدر روزش قویه میکرده به پای آدم مثل آدم 15 کیلومتر ابرم رو گرفتار وقتی که دست بیا خالی چای نمدی عراق شد خانما جب اون مست من بله بله مال چهارنظامه دیگه چهارنظام برای گلدون بزرگ برای
ضرر هم که تمام بشه دوست دارم باز اگه این پول برای بودن میخواستن اینجوری نمیگفتن چون دارم یا پول را بدم من این داری